کوروش شاه بزرگ، شاه شاهان، شاه هخامنشی، شاه ایران زمین، از جانب من شاهنشاه ایران و از جانب ملت من بر تو درود باد. در این لحظه پرشکوه تاریخ ایران من و همه ایرانیان، همه فرزندان این شاهنشاهی کهن که 2500 سال پیش به دست تو بنیاد نهاده شد، در برابر آرامگاه تو سر ستایش فرود می آوریم و خاطره فراموش نشدنی تو را پاس می داریم. همه ما در این هنگام که ایران نو با افتخارات کهن پیمان تازه می بندد، تو را به نام قهرمان جاودان تاریخ ایران، به نام بنیانگذار کهنسال‌ترین شاهنشاهی جهان، به نام آزادی بخش بزرگ تاریخ، به نام فرزند شایسته بشریت درود می‌فرستیم. کوروش، ما امروز در برابر آرامگاه ابدی تو گرد آمده ایم تا به تو بگوییم آسوده بخواب، زیرا که ما بیداریم و برای نگاهبانی میراث پر افتخار تو همواره بیدار خواهیم بود. سوگند یاد می کنیم که آن پرچمی را که تو 2500 سال پیش برافراشتی همچنان افراشته و در اهتزاز نگاه خواهیم داشت. سوگند یاد می کنیم که بزرگی و سربلندی این سرزمین را به عنوان ودیعه‌ای مقدس که گذشتگان ما به ما سپرده اند با اراده‌ای پولادین حفظ خواهیم کرد و این کشور را سربلندتر و پیروزتر از همیشه به آیندگان خیش خواهیم سپرد. سوگند یاد می کنیم که سنت بشردوستی و نیکندیشی را که تو اساس شاهنشاهی ایران قرار دادی همواره پاس خواهیم داشت و همچنان برای مردم جهان پیام آور دوستی و حقیقت خواهیم بود. به نام ایران، به نام تمام جاویدنامان راه آزادی میهن، درود بر شما ملت قهرمان ایران. کیوان کوروش آریامر هستم. با یکی دیگر از برنامه‌های مأموریت برای وطنم مهمان شما هموطنان فریخته خواهم بود. امروز 4 دسامبر 2024 برابر با 14 آذر ماه 2583 هخامنشی. خب در ابتدای برنامه لازم میدونم از وقت و حمایت شما بینندگان محترم برنامه مأموریت برای وطنم سپاسگزاری کنم. در این بخش از برنامه به موضوعات مربوط به انقلاب ملی خواهم پرداخت. همونطور که آگاه هستید ما در جنگ قادسیه دوم هستیم و کشور عزیزمان ایران توسط اشغالگران لبنانی، فلسطینی، عراقی اشغال شده. شما اگه نگاه بکنید این 40 دزد بغدادی که حاکم بر ایران هستند، از خامنه‌ای جنایتکار که عراقی زاده است، از لاریجانی هایی که عراقی زاده هستند، متولد عراق هستند،
تمام این تروریستایی که الان حاکم بر ایران هستند، همه اینها بیگانه هستند و هیچ گونه تعلقی به ایران ندارند و همونطور که آگاه هستیم کشور عزیزمان ایران توسط روس‌ها و چینی‌ها به اشغال در اومده و به قول دوستم کاوه ما محکوم به مبارزه و محکوم به پیروزی هستیم. در این راه انقلاب ملی خونهای زیادی ریخته شده، جوانان ایرانی از جان خودشون گذشتند برای اینکه ایران سرفراز بمونه. بنابراین ما وظیفه داریم تا پای جان در این راه ایستادگی بکنیم و کشور عزیزمان ایران رو از این اشغالگران پس بگیریم و من باورمندم که شما ملت فریخته ایران، شما جوانان نسل شیک پاسارگادی این توان رو دارید، ثابت کردید، همونطور که این رژیم رو به زانو در آوردید و نیاز هستش که ادامه راه رو با همبستگی، همدلی و همفکری ادامه بدهیم و این رژیم رو به زباله‌دان تاریخ بیاندازیم. خب همونطور که آگاه هستید شرایط برای سرنگونی این رژیم تبهکار تروریستی جمهوری اسلامی به خوبی فراهم هست. تمام بازوهای رژیم تبهکار تروریستی جمهوری اسلامی در لبنان، در فلسطین و در سایر نقاط در حال نابود شدن و به کلی نابود شده و امروز رژیم در بدترین شرایط اقتصادی، در بدترین شرایط که اصلا تصورش رو نمی‌کرد قرار گرفته، چون این رژیم نه پایگاه مردمی داره و نه پایگاه نظامی داره. برای اینکه شاهد افزایش نیروهای نظامی در نیروهای مسلح هستیم و نیروهای مسلح ما به خوبی پی بردن که دشمن واقعی ما در داخل ایرانه و اینها به خوبی به این موضوع پی بردن. بنابراین در این انقلاب ملی که مثلث براندازی همونطور که آگاه هستین 3 رأس داره، یک رأسش رهبر انقلاب ملی شهریار ایران شاهزاده خلبان رضا پهلوی گرامی، یک رأس دیگر آن اپوزیسیون ملت فرهیخته ایران در داخل و خارج از کشور و رأس دیگر آن نیروهای نظامی و پیوند این 3 میتونه باعث نجات ایران بشه که این اقدام در حال انجام شدن هست و ما شاهد این پیوند هستیم. خب شرایط جامعه ایران الان به خوبی فراهم هست، یعنی همه چیز رو که ما میایم بررسی میکنیم کاملا جو جامعه ایران آماده یک قیام نهایی، یک پیکار نهایی برای سرنگونی رژیم هست. از طرفی خوشبختانه با انتخاب آقای دونالد ترامپ به عنوان رئیس جمهور آمریکا بدون شک ایشان تحریم‌های حداکثری رو بر علیه رژیم اعمال خواهند کرد و همونطور که آگاه هستین یکی از پاشنه‌های رژیم نفت هست و قطعاً با تحریم نفت و بستن پیچ‌های نفت دیگه رژیم تبهکار تروریستی جمهوری اسلامی توان این که بتواند با فروش نفت گروه‌های تروریستی رو تامین مالی بکنه این امکان رو نخواهد داشت. اینها فقط در دوران آقای جو بایدن که رفیق ملا بود توانستند 200 میلیارد دلار فقط نفت بفروشند. در همین اتفاقات اخیری که در لبنان شاهد بودیم، خامنه‌ای جنایتکار عراقی زاده جاسوس روسیه مبلغ 20 میلیارد دلار برای کمک به بازسازی لبنان کمک کرد.
حالا این چیزی که آمار رسمی که اینا اعلام کردن 20 میلیارد دلار، ولی شما اینو ضرب در 3 بکنید، یعنی چیزی بودن 60 میلیارد دلار از پول ملت ایران صرف ساخت بازسازی لبنان خواهد شد از جیب ملت ایران. خب ما تنها کاری که باید انجام بدیم باید قدر زمان رو بدونیم. یعنی شما بیاین برای خودتون از همین الان، از همین امشب یک برنامه ریزی انجام بدین، یک برنامه 1 ماهه، و در این برنامه 1 ماهه برای هر هفته یه برنامه ریزی رو بتونین انجام بدین. ابتداترین کاری که میبایست انجام بدین، البته شما هموطنان آگاه به خوبی این مسائل آگاهی دارید، تشکیل و در واقع گروه هست. بحث ساماندهی و سازماندهی، تعیین هدف، یعنی هر کدوم از گروه هایی که شکل میگیره برای یک هدف خاصی، برای اینکه ما بتوانیم از جهات مختلف به این رژیم ضربه وارد بکنیم. یعنی شما اگه یک گروه 3 نفره رو تشکیل میدین برای بحث شعارنویسی که بسیار موضوع خیلی مهمی هست، یعنی این شعارنویسی ها، این دیوارنویسی ها، عزیزان ما که در داخل ایران این کار رو دارن انجام میدن، واقعا شهامت زیادی دارن انجام میدن و من دست این عزیزان رو میبوسم و افتخار میکنم به این شهامتتون که جو جامعه ایران رو انقلابی نگه داشتید. یا پول نویسی هایی که داره انجام میشه، حتی ما شاهد پول نویسی در نیروهای نظامی هستیم که اینها مخالفت خودشون رو علنا نسبت به این رژیم جنایتکار جمهوری اسلامی اعلام کرد. بنابراین تشکیل گروه خیلی میتونه کمک بکنه. بحث ساماندهی و سازماندهی بسیار مهم هست و ما نیاز داریم که شروع بکنیم به شبکه سازی در داخل ایران و هر تیم یک هدف مشخصی رو برای خودش انتخاب بکنه. اگر گروهی هستش که میتونه چشمهای شیطان یا اون دوربینهای امنیتی رو از کار بندازه، تمرکزش میبایست فقط روی اون هدف باشه. خب عزیزان، ویدیوهایی رو در این برنامه به اشتراک خواهم گذاشت از سخنان بهترین فرزندان ایران، نظامی‌های با غیرتی که شبانه روز دارن برای در راه آزادی ایران دارن تلاش میکنن، دارن زحمت میکشن. ویدیویی هست مربوط به از سخنان جناب سروان فریبرز کرمی زند، افسر پیشین کادر پلیس. در یک ویدیو ایشون به خوبی اشاره میکنن که چگونه میتوانیم سر ماری به نام جمهوری اسلامی رو له کنیم. بریم این ویدیو رو ببینیم و برگردیم. ویدیو شماره 1 لطفاً. سپاسگزارم عزیز، فریبرز کرمی زند هستم. حتما شاید شما از خودتون این سوال رو پرسیده باشید که جمهوری اسلامی چگونه سرنگون میشه؟ اون مرحله آخر سرنگونی جمهوری اسلامی کجاست؟ چند تا موضوع کلی هست که ما در خصوص جزئیات اون یک مقداری با هم دیگه صحبت میکنیم. هرچند که در گذشته به کرات در این خصوص صحبت کردیم، اما خب باز هم شرایط ایجاب میکنه که درباره اون ما صحبت کنیم. اولین موردی رو که ما بایستی بهش توجه داشته باشیم تعیین هدفه. ما بایستی برای خودمون هدف داشته باشیم. این هدف باعث میشه که ما سردرگم نشیم، نیازمندی های رسیدن به مقصد رو بدونیم. یعنی شما وقتی که هدفتون فتح یک قله باشه با اینکه هدفتون صرفا یک کوهنوردی ساده باشه متفاوته. برای فتح قله شما در نظر میگیرید که الان چه فصلی، سرده، گرمه، اون بالا برف هست، نیست. چه چیزی نیازه که همراه خودتون ببرید تا بتونید در نهایت اون قله دست پیدا کنید. نمیشه اینکه شما برید پای کوه و اونجا تصمیم بگیرید که قله رو فتح کنید بدون هیچ ابزاری. این یک مثال کلی بود. بنابراین ما هدف اگر داشته باشیم، عامیانش میشه اینکه میدونیم چی میخوایم و میدونیم چی همراه داشته باشیم، چه کاری بایستی انجام بدیم. بی هدفی بزرگترین اشتباهیه که ما میتونیم انجام بدیم. هدف اگر داشته باشیم برای رسیدن به مقصود خودمون پافشاری میکنیم، چون میدونیم در نهایت یک نقطه آخری هست
که ما بایستی بهش دست پیدا کنیم. مورد بعدی که با همین هدف گره خورده، تسخیر مکانهای مهم سیاسی به عنوان نماد حاکمیته. این رو نه تنها ما پارسال بلکه سالهای گذشته هم گفتیم. هرچند در سال گذشته با توجه به اینکه تعداد مخاطبهای ما بیشتر شد، موقعی که این صحبت رو کردیم یک تعدادی از دوستان، البته نه از روی نیت خاصی بلکه شاید از روی ندونستن، نسبت به این قضیه اعتراض کردن. اما عزیزان این رو بدونید در نهایت وقتی جمهوری اسلامی سرنگون میشه که پرچم‌های نجسش رو از این نمادهای حاکمیت پایین بکشیم. وقتی سرنگون میشه که مکانهای مهم سیاسیش در اختیار مردم باشه، نه تنها جمهوری اسلامی بلکه این قضیه در هر کشوری صادقه. وقتی نمادهای حاکمیتش سقوط کنه، عملا دیگه اون حکومت، اون رژیم دیگه وجود خارجی نداره. ما گفتیم این رو به عنوان هدف در نظر بگیرید و برای رسیدن به اون برید دنبال نیازمندی ها، ببینید چه چیزی نیازه، ملزوماتش چیه. هیچ وقت گفته نشد که با 100 نفر، با 1000 نفر یا با 2000 نفر نسبت به این کار اقدام کنید. هیچ وقت گفته نشد تا وقتی که به اون شرایط نرسیده این کار رو انجام بدید. ولی وقتی شرایط مهیا شد این اتفاق بایستی بیفته تا جمهوری اسلامی سرنگون بشه. تا که بایستی ما شاهد باشیم که خیابان‌ها شلوغ بشه، ما تعدادی عزیز و جوان رو از دست بدیم بدون اینکه دستاورد که همون سرنگونی جمهوری اسلامی رو ما به دست بیاریم. 96 98 1401 1402 دیگه بایستی این یک جایی تموم بشه. ضمن اینکه وقتی اون نمادهای حاکمیت در تسخیر یا در محاصره جمعیت مردمی باشه، یک سیگنال سقوط هم ارسال میکنه، هم سیگنال بین المللی هم داخلی. اما همونطور که عرض کردم این بایستی هدف باشه و به عنوان هدف در نظر گرفته بشه، برای اینکه بدونیم نیازمندی‌هاش چیه، چه کاری بایستی انجام بدیم که با کمترین هزینه این نمادها در اختیار مردم قرار بگیره. هر چند سال گذشته در چندین شهرستان ما این اتفاق افتاد، مکانهای مهم سیاسیش در اختیار هموطنان قرار گرفت. اما خب چون مراکز استان به خصوص تهران پایتخت این موضوع اتفاق نیفتاده بود، نتونستن اون رو نگه دارن. حتی عده‌ای میگن خب اگه ما رفتیم به که رهبری خامنه‌ای فرار کرده بود چی؟ اون مکان و اون نماده که به خامنه‌ای اون قدرت رو میده به عنوان رهبر جمهوری اسلامی جرم و جنایت انجام بده. آیا با مردن خمینی جمهوری اسلامی هم سرنگون شد؟ نه، چون اون نمادش، اون مکانهای مهم سیاسیش کماکان در اختیار جمهوری اسلامی قرار داشت. ولی وقتی این مکانها و این نمادها در اختیار مردم قرار بگیره، یک خامنه‌ای که هیچی، 100 تا خامنه‌ای دیگه هم وجود داشته باشه، عملاً دیگه اثری از جمهوری اسلامی نخواهد بود. بازم تاکید میکنم ما بایستی به عنوان هدف در نظر بگیریم تا بدونیم نیازمندی هامون برای رسیدن به اون هدف یا به اون مقصد نهایی چه میتونه باشه. قطعاً یک سری نیازمندی ها وجود داره که ما بایستی اونها رو تهیه کنیم تا بتونیم این نمادها رو، این مکانها رو از دست جمهوری اسلامی در بیاریم. عرض کردم در این خصوص زیاد صحبت کردیم، اینم در تکمیل اون صحبت‌های گذشته ما از بریم سراغ مورد بعدی. ملزومات این کار یکی اعتراضات سراسریه، یکی اعتصابات سراسری. اعتراضات سراسری نبایستی مقطعی باشه. این مقطعی بودن بسیار خطرناکه. بیشترین ضربه رو که ما خوردیم موقعی بود که خیابان‌ها خلوت شد، عوامل جمهوری اسلامی به دنبال لیدرها رفتن، به دنبال افراد تاثیرگذار رفتن و زمانی که مبارزین ما در خونه بودند بازداشت شدن. فرصت استراحت بهشون میدیم، فرصت طرح نقشه بهشون میدیم، دستاوردهایی رو که به دست آوردیم شب رها میکنیم، در اختیار اونها قرار میدیم. انقلاب کردن برای تغییر حکومت نیاز هست که اعتراضات مستمر باشه. طبیعیه در پاره از ساعات در اوج خودشه، در پاره از ساعات فروکش میکنه، اما خاموشی نه. این استمرار اعتراضات در خیابان باعث میشه که سیستم سرکوب دچار فرسایش بشه. عملا فرماندهان جمهوری اسلامی که از فهم و عقل درست حسابی هم برخوردار نیستن نتونن تصمیم درستی رو بگیرن، تصمیم درست از نظر خودشون، و قافیه رو ببازن، چون در بحث لوجستیک بسیار ضعیفند. یعنی اونها به نیروهای خودشون که کف خیابون هستن به عنوان یک ماشین نگاه میکنن، به عنوان یک نوکر، یک برده، در حالی که اونها هم انسان هستن و یک سری نیازهای طبیعی رو دارن که بایستی رفع بشه. حالا اگه اعتراضات مقطعی باشه ما خود به خود اجازه میدیم که این نفس اونها رفع بشه.
برای استمرار اعتراضات ما نیازمند لوجستیک هستیم. این لوجستیک به زبان ساده تهیه آب و غذا، حالا غذا نه به عنوان اینکه یک غذای خونگی، یک مواد خوراکی در جیبتون داشته باشید، همراهتون داشته باشید که قند رو به بدنتون برسونه. آب همراه داشته باشید، حالا آب حاوی املاح تا اون انرژی بدنتون رو تامین کنه، مواد معدنی که از بدنتون خارج شده به دلیل تعریق به بدنتون برگرده، بتونید ساعت‌های بیشتری رو بمونید. اینها اتفاقاتیه که افتاده در همین چند سال گذشته در چندین کشور. کار نشدی نیست. ما نیازمند ساخت سنگر هستیم. سنگر نه به معنای سنگر نظام که ساختش طبیعتا با سنگرهای خیابانی فرق میکنه، ولی منظور اینه که یک جانپناهی باشه که هموطن‌ها بتونن پشت اون سنگر از جون خودشون مراقبت کنن. ما احتیاج داریم که عکس‌العملگر نباشیم، یعنی منتظر نباشیم جمهوری اسلامی کاری کنه ما عکس‌العمل نشون بدیم. ما باید خودمون عملگرا باشیم. ما با یک رژیم تروریست طرفیم بدون تعارف. به امنیت خودمون بایستی اهمیت بدیم. موبایل های جیب ما دردسرساز هستند. در این خصوص بارها صحبت کردیم. اون دوربین های مداربسته سطح شهر یا همون چشم های شیطان حتی المقدور بایستی از کار بیفتند. اگر نشد یا در راه رسیدن به اون تجمع به اون قیام شما نمیتونید در طول مسیر این کار رو انجام بدید، یک سری نکات رو که ما قبلا هم گفتیم بایستی رعایت بشه. الان مختصر خدمتتون عرض میکنم. مسیر مستقیم رو برای رسیدن به محل تجمع انتخاب نکنید. طریقه بررسی دوربین‌های مداربسته به صورت خطیه. اینو در نظر بگیرید. پس ما هرچه به صورت زیگزاگی و از خیابان‌ها و کوچه‌های فرعی گذر کنیم، امنیتمون بیشتر حفظ میشه. با اسنپ یا سایر موارد مشابه به محل تجمع نریم. از کارت بانکیمون استفاده نکنیم. سر و صورتمون رو بپوشونیم. حتی اگر شده با یک ماسک. اگر چیزی نبود با یک ماسک. اگر روی بدنمون، روی دستمون نشانه‌های خاصی از تتو هست، اون رو بپوشونیم. اینها موارد ابتدایی. البته وقتی قیام مستمر بشه، یه پایه‌های ساختمان فرسوده جمهوری اسلامی کاملا لغو میشه و دیگه اونها در اون لحظات فرصت این رو ندارن که بخوان به دنبال شناسایی کردن افراد برن. این مقطعی بودن بسیار خطرناکه. و از اونجایی هم که جمعیت مردم زیاده، این امر ممکنه. اما جمعیت نیروهای سرکوبگر کمه و برای اونها ادامه دادن و مستمر حضور پیدا کردن بسیار سخته. در خصوص اعتصابات سراسری و فراگیر بایستی به قصد سرنگون کردن جمهوری اسلامی باشه. اعتصابات مقطعی مناسب نیست. اعتصاباتی که صرفاً کارکنان برای چند ساعت یا نهایتاً یکی دو روز دست از کار بکشن، نه. این اعتصاب بایستی در اصناف و مشاغل حساس حتما صورت بگیره. ولی اینطوری نیست که سایر مشاغل و گروه‌های صنفی مستثنا هستن. اونها هم بایستی در این اعتصابات سراسری شرکت پیدا کنن. چون این اعتصاب سراسری با اعتراضات خیابانی به هم پیوسته است. هر دوتاشون میتونن همدیگر رو تقویت کنن. اینو دیگه ما پارسال به اینه دیدیم. موقعی که اعتراضات سراسری جریان داشت، اعتصابات هم قدرت گرفت. و همین سیگنال مثبت رو این اعتصابات به اعتراضات داد. یک چیز رو هم در نظر بگیرید. بایستی کاری که جمهوری اسلامی فلج بشه. اگر فلج نشه، شدیدترین جنایت‌ها رو انجام میده. از هیچ جنایتی ابایی نداره، رحم نداره. پس بنابراین اینو در نظر بگیرید که بایستی کاری کرد که فلج بشه. قدیمی ها میگفتن اگه با مار در افتادی زخمیش نکن، سرشو له کن. جمهوری اسلامی هم دقیقا همونه. پیروز باشید. خب هموطنان محترم و فریخته، صحبت‌های جناب سروان فریورز کرمی زند بسیار واضح است. موضوعات بسیار کلیدی رو ایشون مطرح کردن و موضوع بعدی که میخوام بهش رسیدگی بکنیم بحث امنیت هست. همونطور که آگاه هستیم موضوع امنیت بسیار اهمیت داره که چگونه امنیت خودمان را در این قیام ملی حفظ بکنیم. یه ویدیوی دیگه هست از سخنان جناب سروان فریورز کرمی زند، افسر پیشین کادر پلیس. ویدیوی شماره 2 لطفاً این ویدیو رو ببینیم و موضوع رو ادامه خواهیم داد.
سپاسگزارم. که بین این ویدیو با ویدیوی قبلی پیش اومد. الان میخوایم در خصوص مبحث امنیت در اعتراضات قسمت خروج از منزل با هم صحبت کنیم. سعی میکنیم این مبحث رو در چند ویدیوی کوتاه خدمتتون ارائه بدیم که برای شما هم حوصله بر نباشه. خروج از منزل، داشتن هدف. اولین موضوعی که بایستی بهش دقت بشه داشتن هدفه. یعنی شما بایستی برای خودتون هدف تعیین کنید که چرا دارید از منزل خارج میشید، چه وظیفه‌ای برای خودتون یا گروهتون در نظر گرفتید و قراره چه کاری انجام بدید. اینطوری دچار سردرگمی نمیشید. فکر کنید دارید میرید فوتبال و قبل از اینکه وارد زمین بازی بشید تعیین کردید در چه پستی بازی کنید. نوع پوشش عامیانه خدمتتون بگیم مثلا کلی باید به گونه‌ای باشه که جلب توجه نکنه. از لحاظ رنگ منظورمه. حالا ما ببینیم بعضی از عزیزان میان میگن سرتاپا مشکی. خود اون سرتاپا مشکی هم یک نوع جلب توجه میکنه. از رنگ‌های جیغ به هیچ عنوان نبایستی استفاده بشه. یک پوشش ساده و راحت، یعنی لباسی بپوشید، شلواری بپوشید، کفشی بپوشید که بتونه به شما این تحرک و این چابکی رو بده. در عین حال هم به گونه‌ای نباشه که از دور قابل تمایز باشه نسبت به کل جمعیت. یه چیز ساده. حتما به پوشش صورتتون هم دقت کنید. حالا ماسک کرونایی قبل از اینکه تجمع در اوج خودش قرار بگیره یا به محل برسید مناسبه، اما در داخل خود تجمع سعی کنید سر صورت رو بیشتر بپوشونید. اگر در جایی از بدن نشانه‌ای دارید، خالی دارید، اون رو هم حتما بپوشونید. با توجه به اینکه الان ما در فصل سردی از سال هستیم، میشه چند تا لباس رو روی هم پوشید. سعی کنید رنگ‌هاش خیلی به هم شبیه نباشه که در صورت نیاز لباستون رو عوض کنید و یک شکل ظاهری دیگه به خودتون بگیرید. این رو هم باید دقت کرد. نگذاشتن رد پا از خود، این خیلی مهمه. بارها گفتیم که سیگنال موبایل به مانند اینه که شما بر روی یک زمین برفی راه میرید، بر روی یک ساحل شنی قدم میگذارید. این موبایل پاشنه آشیله. حالا در این انقلاب سطح آگاهی نسبت به این مسئله بالا رفته، بسیار عالیه، اما باز هم یک سری سهل انگاری‌ها نسبت به اون میشه. ما گفتیم نبرید. حالا خیلی هم میگن آقا نمیتونیم نبریم، باید حتما همراهمون باشه. خب حداقل اگر تصمیمم گرفتید ببرید، ریسک رو پایین بیارید. در این خصوص هم توضیح دادیم. به صورت جزئی بازم بیشتر توضیح میدیم، دستورالعملش در کانال تلگرامی ما هست. ولی اگر بتونید یک کیف فارادای تهیه کنید یا بسازید، حتی با فویل آلومینیوم وقتی موبایل در داخلش قرار بگیره باعث میشه که نه سیگنالی بیاد نه سیگنالی بره. اما قبلش همه اینها باعث تست بشه که آیا واقعا سیگنال موبایل رو قطع میکنه یا نه. بعد که مطمئن شدید این کار رو انجام بدید. البته قبلش هم موبایل رو در حالت پرواز بگذارید، یا اگر قابلیت داره این موبایل شما که باتری رو در بیارید، در حالت روشن باتری رو در بیارید. یک مورد دیگه اینه که شما با اسنپ یا با تاکسی های اینترنتی به محل تجمع نرید. شما وقتی اسنپ میگیرید، حالا چه موتوری باشه، چه تاکسی باشه، چه سواری باشه، مشخصات شما ثبت میشه. این کار رو انجام ندید. از کارت آبربانک هم استفاده نکنید. پرداخت آنلاین هم نداشته باشید. پول نقد هم راهتون باشه. اینا باعث میشه که رد پایی از شما نمونه یا حداقل کمتر بشه. بسیار تاثیرگذاره. مراقب چشم شیطان بودن. چون میخواید از خونه خارج بشید، به سمت اون محل تجمعی که در نظر گرفتید برید. خب سمت چپ کوچه شما میخوره به یه خیابونی که 100 متر پایین‌تر دوربین هست، اما سمت راست کوچه شما میخوره به چند تا کوچه فرعی دیگه و بعد از طی مسافتی شما در یک خیابونی دورتر از محل زندگی خودتون از اون کوچه ها بیرون میایید و دوربینی هم که وجود داره مثلا در فاصله 2-3 کیلومتری نسبت به منزل شماست. خب شما مسیر سمت چپ رو اصلا انتخاب نکنید، از مسیر سمت راستی برید. یعنی جایی که دوربین به محل زندگی شما دورتره. مسیر مستقیم هم گفتیم همیشه بهترین مسیر نیست. کمی پیش در پیچ برید، شاید یه مقداری طول بکشه ولی امنیتش بالاتره. همراه داشتن وسایل دفاع از خود در حد معقول، این هم بسیار نکته مهمیه. مثلا عزیزی هست پیشگوشتی و سیمچین و فندک و اینا همه باهاشه. این هم برای شما یک اضافه وزنه، هم اگر بالاخره رویت بشه دردسرساز میشه. ولی یک دونه وسیله دفاعی همراه خودتون داشته باشید در حد معقول تا حساسیت زا هم نباشه. گاهن دیده میشه عزیزان یک کوله پشتی همراهشونه، کوله پشتی هم رنگ جیغه و از 500 متری تا 1 کیلومتری هم مشخصه. اون شما میشید یک سیبل، میشید یک هدف. همه چیز رو باید دقت کرد.
نحوه تردد جمعی اگر گروه هستید. فعلا این رو تا اینجا داشته باشید که اگر یک گروه 5-6 نفره هستید، 5-6 نفر کنار هم دیگه نرید. یعنی حالت یک تجمع کوچیک به خودتون نگیرید، اون خودش حساسیت داست. سعی کنید به شیوه های مختلف از هم فاصله داشته باشید، اما نه فاصله خیلی هم طولانی. هر کدومتون نهایتاً 10 متر کمتر این فاصله رو داشته باشید تا هم بتونید همدیگر رو پوشش بدید، هم از شکل تجمع در میاد، امنیتتون هم بالاتر میره. و اگر عزیزی در بین شما وسایل شما رو هم داره میاره، اون رو بایستی در وسط تجمع گذاشت، به نوعی پوششش داد از سمت جلو و از سمت پشت سرش تا اگر موردی بود شما بتونید ازش حمایت کنید. حالا این رو بسیار دقیق تر خدمتتون عرض میکنیم. پیروز باشید. خب بینندگان محترم، صحبت‌های جناب سروان فریبرز کرمی زند بسیار واضح هست. به این موارد اهمیت بدید لطفا. و همونطور که آگاه هستید مبحث امنیت شامل موارد مختلفی هستش و یکی از مهمترین مسائل موضوع شناسایی محیط هست. بریم ویدیوی شماره 3 رو ببینیم و برگردیم. درود بر هموطنان عزیز، فریبرز کرمی زند هستم. در ادامه مبحثمون در خصوص امنیت در اعتراضات، پیش از خروج از منزل قسمت گروه چند تا آیتم رو با هم دیگه توضیح دادیم. نحوه تشکیل گروه، حفاظت از اون. الان میرسیم به بررسی جغرافیایی منطقه. یعنی شما قبل از اینکه از خونه خارج بشید باید تعیین کنید که در چه جایی میخواید حضور پیدا کنید برای تجمع. این بررسی جغرافیایی منطقه این رو دست کم نباید بگیرید. اصلا از اصول اصلی علوم نظامیه. در ارتش بهش میگن اطلاعات عملیات. یعنی شما بایستی برای انجام دادن کاری اطلاعات لازم رو داشته باشید. در نیروهای انتظامی و پلیس بهش میگن شناسایی محیط. یعنی شما باید اون شناسایی رو از قبلش انجام داده باشید تا بدونید کجا داری میری. در یک محیط غریبه که قرار بگیری آسیب پذیر میشی. این محیط غریب منظور نیست که شما راه برگشت نتونی پیدا کنی. نه، شما بایستی به جزئیات دقت کنید. در اونجا امکان داره شما یک مسیری رو در طول روز چندین و چند بارم ازش گذر کنید اما به جزئیات توجهی نکنید. نکته اصلی اینجاست که شما باید اون جزئیات رو در نظر بگیرید. مثلا بدونید که چشم‌های شیطانی یا همون دوربین‌های ضد امنیتی جمهوری اسلامی در کجا نصبه، در کدوم ضلع 4 راست، در کجای یک میدانه یا هر جای دیگه. این دوربین‌ها رو باید شناسایی کنید. منحوله‌های کنترل ترافیک اینها بسیار مهمن. الان هم جمهوری اسلامی اومده روی تعدادی از اونها رو آسفالت ریخته. اما خب آسفالت هم خب ما می‌دونیم دیگه مخلوطی از قیر و ماسه است. اون قیر نقش چسبندگی رو ایفا می‌کنه. میشه چند ساعت قبلش بعد از اینکه اون رو شناسایی کردید روی اون یک مقداری گازوئیل یا از این مشتقات نفتی بریزید. باعث میشه اون بافت آسفالت از بین بره و دسترسی داشته باشید به اون منحوله‌های کنترل ترافیک. اونجا بسیار مهمه. سیمکشی‌های چندین و چند دوربین ضد امنیتی در اونجا قرار داره. محل یگان‌های سرکوب، یعنی شما بدونید که در اون منطقه یگان یا مقر نیروهای سرکوب وجود داره یا نداره. این خیلی مهمه. محل استقرار سرکوبگران، این روزها شاید دیده باشید در گوش و اطراف شهر سر چهارراهی دور میدونی زیر پلی نیروهای سرکوبگر حالت استقراری ایستادن. معمولا استقرارم ثابته، یعنی محل تغییر نمیکنه. اینجا رو هم میشه در نظر گرفت، شناسایی کرد، به کار میاد. آشنایی با کوچه و پس کوچه ها، اینم عامیانه گفتیم. یعنی شما بدونید که راه ورودی خروجی به اون محله ها چطوریه. آشنایی داشته باشید به خیابون های فرعیش. شاید لازم شد خواستید از یک کوچه فرعی عبور کنید، آیا اون کوچه بنبست هست نیست، اون کوچه انتهاش به کجا میخوره، اینها رو باید در نظر گرفت. امروز هم تکنولوژی پیشرفت کرده. برای شناسایی این کوچه و پس کوچه و خیابون ها میشه تو خونم نشست. حالا درست اینترنت و جمهوری اسلامی نابودش کرده، ولی خب گاهن موقعی که اینترنت هست میشه از نرم افزارهایی مثل مپ در گوگل استفاده کرد برای شناسایی کوچه ها و محله ها. دومین مبحث در خصوص تعیین مسیرهای مختلف برای تردده. مسیر رفت یا برگشت بایستی متفاوت باشه. این هم خیلی مهمه. یعنی تقریبا میشه گفت همراستای با همدیگه هستن. از مسیری که میرید از همون مسیر بر نگردید. چند تا مسیر رو برای خودتون در نظر بگیرید. یعنی اگر
امروز از مسیر A رفتید، فردا از مسیر B برید. موقع برگشت هم همینطوری. مسیرها بایستی متفاوت باشه تا شما رو در مسیر ردزنی نکنن. یک نکته هم که هست در این تعیین مسیرها، به جزئیات دقت کنید. مسیر مستقیم نباشد. یعنی برای حضور در تجمع یک مسیر مستقیمی رو انتخاب نکنید. معمولا جمهوری اسلامی یا نهادهای امنیتیش اون دوربین ها رو به صورت خطی بررسی میکنه. اگه بخواد دوربین رو هم بررسی کنه، اینا داریم ما جز احتمالات میگیم. هرچی آگاهی بیشتر داشته باشیم کمتر ضربه میخوریم. دوربین ها به صورت خطی چک میشن. پس بهتره مسیر ما مستقیم نباشه. حتی اگه امکان داشته باشه اون مسیر مستقیم از لحاظ زمانی هم به نفع ما باشه، ولی ما باید امنیت رو مد نظر قرار بدیم. یک مبحث دیگه میمونه که اون برای قسمت بعدی، یعنی زمانی که میخواید از منزل خارج بشید، اگر پیاده هستید چطوری، اگر قرار از وسیله نقلیه استفاده کنید چطوری استفاده کنید که امنیت خودتون حفظ بشه. اون رو در موضوع بعدی خدمتتون عرض میکنیم. پیروز باشید. خب بینندگان محترم، همونطور که آگاه هستید در این قیام ملی میبایست هدف ما فتح مکانهای مهم سیاسی باشه. اولا که ما بتونیم اون مکانهای مهم سیاسی رو بتونیم بگیریم، نیاز هستش که تشکیل جمعیت میلیونی پشتوانه این هستش که ما بتونیم هزینه های انقلاب رو بیاریم پایین، هزینه های جانی ما. بنابراین هیچ نیروی نظامی توان مقابله با جمعیت میلیونی رو نخواهد داشت. در تهران به خصوص فتح بیت عنکبوتی خامنه‌ای، ریاست جمهوری، استانداری، فرمانداری، اینا جزء مکانهای مهمی هستش که میدونم به این مسائل به خوبی آگاهی داری. در مراکز استان هم همینطور، یعنی استانداری، فرمانداری میباید جزء برنامه ها باشه و این تشکیل جمعیت میلیونی رو جدی بگیرید، شروع بکنید به شبکه سازی، به تیم سازی و پیوند اینها در نهایت کمک خواهد کرد که اون جمعیت میلیونی شکل بگیره. بنابراین در این زمانی که پیش رو داریم، یعنی شما از الان اومدین برای 1 ماه پیش رو برنامه‌ریزی کردید، یعنی 1 هفته اول رو میتونید اختصاص بدیم به بحث تیم سازی، بحث شناسایی، یعنی در یک جنگ، ما در جنگیم دیگه، بحث شناسایی و اطلاع شناسایی، پایگاه‌های بسیج در هر محله. خب به هر حال نیروهای سرکوبگر احتمالاً، یا اگر آخوندی در اون منطقه داره زندگی میکنه، یا اگر بسیجی هست یا سپاهی هست، اینها رو شناسایی بکنید. هر پایگاه بسیجی اینها در اونجا مکانی دارن برای تجهیزات برای سرکوب مردم، از جمله اینها مسلحن، انواع اسلحه اونجا دارن، اینها رو شناسایی بکنید. و یک موضوع دیگه که البته صحبتی که جناب سروان فریبرز کرمیزن در این ویدیو مطرح کردن به بحث شناسایی و موضوع در واقع شناسایی محیط خیلی اهمیت داره. این سوال پیش میاد که آیا میدان شهیاد یا میدان آزادی جای مناسبی برای تجمع میلیونی هست؟ پاسخ این هستش که خیر، برای اینکه میدان آزادی یک تله امنیتی است و تحت هیچ شرایطی نباید این مکان تجمع پیدا کرد. دلیلش هم میتونید از صحبت‌های جناب آقای شهرام سبزواری گرامی که از ارتشی‌های بسیار خوب و با غیرتی که شبانه روز دارن برای آزادی ایران تلاش میکنن. ویدیوی شماره 4 رو ببینین. سپاسگزارم. درود، شهرام سبزواری هستم، در راستای تولید محتوای آموزشی در خدمتون هستم. آموزشی انقلاب البته. در برخی از اسپیس‌ها و در برخی از کلاب هاست عرض کرده بودیم که میدان آزادی محیط مناسبی برای تجمع و یا اینکه مقصد انقلابیون نیست. حال میخوایم با استفاده از نقشه هوایی ببینیم چرا این محیط مناسبی برای تجمع انقلابیون نیست. همونطور که خودتون مستحضر هستید در گذشته
تمام مراسمات دولتی، رژه نیروهای مسلح یا مراسمات 22 بهمن روز قدس و مراسمات حکومتی در این میدون انجام میشد. به خاطر وسعت زیاد این میدون و قابل کنترل بودن آن و ضمن اینکه این میدون شرایطی داره که هر چقدر آدم درش جمع بشه هیچ فشاری به مرکز شهر و نقاط استراتژیک شهر نخواهد آورد. حال بررسی کنیم که چگونه این میدون قابل کنترل است. همونطور که ملاحظه می‌فرمایید میدون بسیار بزرگه. ورودی خروجی‌های اصلیش از سمت شرق همون خیابون آزادی یا خیابون 24 اسفند سابقه که از میدان 24 اسفند یا میدان انقلاب میاد به سمت شهیاد و یا میدان آزادی. اسم جدیدش رو میگم که دوستانی که جوان هستن و نوجوان هستن بهتر متوجه. خب این از سمت شرق وارد میشه این ورودی خروجی و از سمت غرب به سمت جاده مخصوص و شرک اکباتان و پایگاه هوایی مهرآباد یا فرودگاه مهرآباد میره. از بالا یک ورودی خروجی داره که امتدادش میخوره به میدان آریاشهر و پونک، همینجوری ادامه داره تا بالا ترمینال غرب و از پایین یک ورودی خروجی دیگر هست که میره به سمت فرودگاه مهرآباد، انتهای باند فرودگاه مهرآباد یا ابتدای باند، بستگی داره از کدوم در نظر بگیرید، پایگاه یکان شکاری و همینطور شیرپاستورزه و پادگان جی و متعلقاتی که تربیت بدنی نیرو زمینی ارتش. خب با هم بررسی کنیم. از قسمت شمال شرقی ورودی اول بررسی میکنیم، یعنی از سمت شرق قسمت شمال شرقی میدان آزادی. ببینید دقیقا همین خیابون که میبینید در امتداد دانشگاه صنعتی شریف و همینجور امتداد پیدا کرده تا وارد میدان آزادی شده، ما یه کنجی اینجا داریم. این قسمت دقیقا همین جایی که زوم میکنم باشه. اینجا فرماندهی مرکز فرماندهی بسیج منطقه غرب کشور و غرب استان تهران رو اینجا داریم. خب این یه پایگاه مهم و استراتژیک بسیج هست که پتانسیل انباشتن نیروها و دپوی نیروهای سرکوب رو در خودش داره. ضمن اینکه روبروش دقیقاً یک زمین خالی هست که میبینید محصور شده و میتونه یک محل خوب برای دپوی نیروها باشه. کاملا اینجا نیروها میتونن مستقر بشن بدون اینکه گزندی بهشون برسه و آماده باشن برای کنترل میدون یا هر گونه فشاری به کسانی که در میدون قرار گرفتن. خب این یک پایگاه بسیج به انضمام جایی که میتونن مخفی بشن یا دپو بشن، به قول معروف استقرار پیدا کنن و لوجستیکشون رو از اینجا برقرار کنن که نزدیک هم هست به میدون، زیاد نیاز نیست جابجا بشن. خب میام ضلع جنوبی رو در نظر میگیریم. اینجا پارک المهدی هست و دقیقاً خیابون کناری پارک المهدی پایگاه بسیج مهمی هستش که البته متعلق به سپاه پاسدارانه، کمی از بسیج مستقله و اگه بچه های 88 خاطرشون باشه از همینجا به مردم از پشتوان همین پایگاه به مردم تیراندازی شد. پس یه پایگاه بسیج اینجا داریم در امتدادش که باز مسجد هست و میبینیم که اینجا پتانسیل دارن که نیروها رو دپو کنن و میتونن اینجا باز دوباره یه حرکت خاصی بزنن. ضمن اینکه خود پارک واقعا محل مناسبی برای اختفای نیروهای سرکوبگر هست. خب اینجا رو در نظر گرفتید. در این سوی ضلع جنوبی همونطور که ملاحظه میکنید، مشاهده میفرمایید، یک زمین خالیه که نظامی هم هست و
دنیا نیرو میشه اینجا مستقر بشه و وقت مناسبش برای کنترل میدون و جمعیتی که داخلش هستش ازش استفاده کنن و بهره ببرن. همینطور که میبینیم اینجا کارخونه هلیکوپتر سازی هست و مرکز نظامی و راهی که مستقیم میره به ترمینال 4 پایگاه مهرآباد یا همون فرودگاه مهرآباد و وارد محوطه مهرآباد میشه. عرض کنم خدمت شما در ساعات اولیه اگه بخوایم به مراکز نظامی نزدیک بشیم، این یک تله رژیمه و رژیم همینو میخواد در اصل که وارد مراکز نظامی بشن و با سرکوب شدید مردم ضمن اینکه بگه میخواستن مراکز نظامی رو بگیرن رو بیاره. ببینید این محله باز میتونه محله برای مناسب باشه برای دپوی نیروها و کنترل. خب قسمت شمال غربی رو بررسی میکنیم. خب پایانه اتوبوس هاست که باز خودش پتانسیل مخفی شدن رو داره. قشنگ همینطور که ملاحظه میفرمایید اتوبوس ها و تاکسی ها اینجا هستن. کمی آن طرفترش کلانتریه و شرکه شهید فکوری و آپادانا که میدونید خودتون، تا برسیم به کوی بیمه و اکباتان. خب پس اینم با هم دیدیم. باز اینجا یک مقر مهم هست، ضمن اینکه مقر اصلی تیپ امام خمینی همونطور که میدونید در استادیوم آزادی، یعنی راهی نیست تقریبا با اینجا، مسافتی نداره. خب کمی بالاتر از این پایانه اتوبوس‌های شهری ما پایانه اتوبوس‌های بین شهری رو داریم. ترمینال غرب همینجور که میبینید باندهای فرود هلیکوپتر دقیقاً توش ترسیم شده و پایانه غرب کشور که در استان تهران هست اینجاست و محل مناسبیه باز برای اینکه بتونن نیرو جابجا کنن یا دپو داشته باشن، میتونن از این پتانسیل اینجا استفاده کنن و اینجا رو ببندن و نذارن شما از این قسمت حرکتی داشته باشید یا جابجایی داشته باشید. پس میدان آزادی یک میدان امنیتی است یا فوق امنیتی است که همه جوره قابل کنترل و بررسی هست. همونطور که میدونید زیر میدان آزادی به وسیله تونل هایی یا زیرگذرهایی به هم مربوطه که باز اونجا میتونن نیروهاشون رو مستقر کنن که اگر جمعیت بالا باشه خب کارایی نداره، قطعا کارایی نخواهد داشت، ولی با توجه به وسعت میدان آزادی و بزرگی میدان آزادی هر چقدر جمعیت بیاد توش، اگه قفل کنن این جمعیت خروجش از این میدون خیلی سخت خواهد بود. ضمن اینکه فشار به جاهای استراتژیک دولت یا نظام نمیذاره، یعنی دغدغه‌ای برای کنترل این جمعیتی که وارد میدون شده ندارن. میخوان چیکار کنن؟ میخوان نوامد ملی کشور که برج آزادی هست و مثلا تخریب کنن، یا ساختمان استراتژیکی هست که دست اینا بیفته، محل مهمی هست مثل وزارت کشور، ساختمان مترو، ساختمان فناوری اطلاعات، ساختمان رایانه‌ای نیروی انتظامی، یا ساختمان هایی که خودتون دیگه بهتر از من میدونید که پایش اطلاعات در اونها صورت میگیره، هیچ کدومش در میدون آزادی نیست. پس جمع شدن در میدون آزادی اولا کار بیهوده است، هیچ نتیجه هیچ ثمری برای انقلاب ما نداره جز خستگی. ثانیاً میدونیه که خیلی راحت قابل کنترل و سرکوب هست. باز هم با تولید همچین کلیپ هایی در خدمتون خواهیم بود و مواردی که به نظرمون میرسه رو به سمع و نظر شما خواهیم رسون. تا محتوای آموزشی دیگه همتون رو بدرود میگم.
خب بینندگان محترم برنامه مأموریت برای وطن، هم زمان زیادی به پایان برنامه نمونده. امیدوارم که در این قیام ملی با همبستگی مطمئنم و باورمندم که این رژیم تبهکار تروریستی جمهوری اسلامی رو سرنگون خواهیم کرد. جان بچه‌های اکباتان در خطر هست. تصویر شماره 6 و 7 اگه لطفاً پخش کنید. صدای بچه‌های اکباتان باشیم و اجازه ندهیم که خامنه‌ای جنایتکار ضحاک، این عراقی زاده جاسوس روسیه، بخواد که به بچه‌های ایران لطمه بزنه. صداشون باشیم و همچنین صدای زندانیان سیاسی از جمله خالد پیرزاده، آقای منوچهر بختیاری، آقای مهداد بختیاری، بانو ناهید شیرپیشه، بانو شکیلا منفرد، بانو سمانه نوروز مرادی، آقای آرشام رضایی، بانو فاطمه سپهری، آقای عباس دریس، آقای رضا سلمانزاده، آقای شیدای حمدانی، بانو محبوبه رضایی، آقای رضا محمد حسینی، آقای محمد مسکین نواز، آقای علی اصغر حسنی راد، آقای وحید قدیرزاده، آقای پیام باستانی پاریزی، آقای حجت الله رافعی، آقای میثم غلامی، آقای سامان رضایی، آقای کاظم بارانلو، آقای محمد رضا کامرانی نژاد و وحید سرخگل و تعداد زیادی از زندانیایی که در برنامه‌های بعدی نامشون رو بیان خواهم کرد. صدای زندانی‌های سیاسی باشیم و من باورمندم به شما نسل شیک پاسارگادی، به شما جوانان نسل شیک پاسارگادی، در پایان برنامه پیام من به نیروهای نظامی هست: شما سوگند دفاع از ملت و کشور رو خوردید و در این قیام ملی در کنار مردم ایران باشید. از این لحظه هر کسی با رژیم تبهکار تروریستی جمهوری اسلامی همکاری بکنه مجرمه و اینو بیاد داشته باشید. ما تمام سرکوبگرها رو شناسایی کردیم و اینها در دادگاه ملی محاکمه خواهند شد. در پایان سپاسگزارم از وقت و توجه شما بینندگان محترم برنامه مأموریت برای وطنم، از کارگردان فنی برنامه جناب بهروز گرامی و از مدیر تلویزیون برنامه تلویزیون نهاد آزادی جناب آقای شاهنگیان گرامی بی‌نهایت سپاسگزارم. با امید ایرانی آزاد و آباد. تا درود دیگر، بدرود، پیروز باشید.